یک روز گفت تصادف همین گونه همین چشمکی من چشمکی تو بینم که همسرم برآمد نه وقت زنگ گرفتن همین پای پوشیایش رو گرفتم و میگفت نزدش ماندم و سر بردارم گفتم که از اونجا مادرم دید گفت که ها الکای لخ کرد. آیا همین کردار از بچت بینی باید غضبناک شد؟ کاری را که پیامبر کرده است اینها را صدقه نام مادری کند. اکثر زنهای شوهردار به نهایت زیاد است یعنی به نهایت که شد شما تصور کنید شما را شد به مهر شوهر زار هستند. دلاور در سری مهربانی می رود. یک قشقه قطی مراجنی را می گیرد دهانی زنشتا می مونه ها با حواس تماشا میکنیم مقصد می را می بینیم با ممکن بعضی ما نفرت هم کنیم بگیم پیامبر میگه یا مویز اگر در دهانی زن مردک به دست خودش ماند بهتر است که از هزارها مبلغ در راه خدا صدقه میکنه.